36500 درسته 2606 درست غذا اوکی که 2604 اکسیجنت عالیه چیزی اینو نمیاره دیگه بهش 2602 24500 داری شما تا بگو 2607 2607 و خیلی دیگه چیکار کن؟ به نظر کل دنیلا رو ببین چند تا؟ خب الان 3 تا کم 3 تا چی کم؟ 3 تا از بگیری کم خب کدوم مدلش میشه بگی؟ چی بخوای؟ یه رفلکس بچگاه یه رفلکس بالا بیا اصلا بیا چی ترسه نه دفعه فکر کنم فعلا چه خبر هستم؟ ردیفی داشت؟ چی براست؟ خلاصه مریم جان اشتباه کردی نیامدی چه همه کیف میشه ازش فیلم بگیرم؟ راننده اون رفته اونجا نامه اونم نگفت اینجا رفت اونجا در اوه چجوری نگاه میکنه چشوی قشنگی داریم بله این فقط همین جعبه این آره همه چی هست آره هم به سری چیزا ایریکسیاس سرم بیسته این خسته است مریضه آره مشخصه چیزی نمیتونه بخوره الان همون 2-3 روز غذا نخورده ضعیف آره دیگه حسام جان اینجا هم پت داری؟ اون بره؟ خیلی خوب چقدر شرمی چه روی یک پا وایستادی تو حسام جان من دیگه جمع میکنم کم کم میرم نه عزیزم مرسی قربونت من حالا تو وقتی میرم شما راحت باش فعلا من یه چند دقیقه دیگه میرم این کلاهاش هم قشنگه بعد گربه خیلی خوبه این همه چی دارن تازه پرنده برای مینا هم حتی غذا دارن و خرگوش همه چی هست همستر گروهایی که من دوست دارم منم گفتم نگفتم
نه خیلی خوبه. کل مدت من اینجا نشستم هی برم بیومش بچه ها باشین اینجا نیفتن یکی همش اینجا نشسته. 27 56 33 500 درسته 26 06 26 06 درسته غذا اوکی که 26 04 اکسیجنت 26 02 24 500 داری شما تا بگو 26 07 26 07 خیلی میزه دیگه چیکار کن؟ به نظر کل دنیلا رو ببین چند تا 27 و 300. خب الان 3 تا کم 3 تا چی کم؟ 3 تا از بگیری کم خب کدوم مدلش میشه بگی؟ هر کدوم بریم هنوز مثلا من گفتم نفس دستشویشم نه یادم رفت دستشویش مثل اینکه توش کرم بوده اما انگلاش داره خارج میشه میشه ازش فورس بهش دادیم دیگه آره قرصای این آمپول هم زده داره دفع تو هفتگی باشه همونو پس سر صدا میکنه دردش بله نه من گفتم من اول بهت گفتم مشکل انگلی چی دور دور چی این صدا که مشکلش هم آنتی بیوتیک واقعا این بس حسه الکتریکی تو بیا دلش خوب بشه بچه خب بشه که دیگه دست خودته دیگه از الان باشه من دیگه رفتم مرسی. خواهش قشنگ فیلم گرفتی؟ آره چی شد؟ به چیزش گرفت؟ برای اینکه کثیفه چیشیه خیلی؟ آره تمیز نمیشه؟ نه دیگه چسب باشه آقای دکتر خیلی لطف کردین متشکرم خداحافظ